طالبان افراطگرایی و هزینه سنگین تغییر. همچنان نیروهای تازه نفس ترکیه و قطر به کابل رسیدند. به نام خدا و با درود سلام. یک بار دیگر خوش آمدید به یک دیگر از ویدیوهای کانال اسمارت استارز. امید تا آخر ویدیو ما را دنبال نموده کانال ما را سابسکرایب و زنگ آگاهی را فشار دهید. طالبان افراطگرایی و هزینه سنگین تغییر. رهبران طالبان متوجه پیامدهای سنگین و پرهزینه تغییر هستند. اگرچه آنها پیوسته تاکید میکنند که نسبت به گذشته تغییر کردند و رویکردهایشان در گذشته اشتباه آمیز بوده است. دیوید پتریوس، رئیس پیشین سازمان استخبارات مرکزی آمریکا یا سیا و فرمانده پیشین نیروهای آمریکایی در افغانستان گفته است که طالبان به خواستهای بین المللی لبیک نخواهند گفت، زیرا به باور وی احترام گذاشتن طالبان به حقوق بشر، حقوق زنان و اقلیت‌ها سبب خواهد شد که اعضای محافظه‌کار و افراطی این گروه صف خود را جدا کنند و به داعش، القاعده یا دیگر گروه‌ها بپیوندند. پتریوس افزوده است آمریکا تصمیم ندارد سفارت خود را در افغانستان داشته باشد یا بار دیگر به خاک این کشور برای انجام وظایف برود، حتی اگر رهبری طالبان را به رسمیت بشناسد. با وجود آن این کار را نخواهد کرد. پس از تسلط گروه طالبان، آمریکا سفارت خود در کابل را که یکی از بزرگترین سفارتخانه‌های ایالات متحده در جهان محسوب میشد بست. طالبان اما بارها از آمریکا خواستند که سفارت خود در کابل را بازگشایی کند. دیوید پتریوس، فرمانده پیشین نظامی آمریکایی در افغانستان، به نکته مهم اشاره کرده است. او درباره خطر افراطگرایی حتی برای خود طالبان هشدار داده است. این چیزی است که کمتر مورد توجه قرار می‌گیرد: هزینه سنگین تغییر برای طالبان. پتریوس گفته است که اگر طالبان تغییر کنند و مطالبات جامعه بین المللی را در حوزه حقوق بشر، زنان و اقلیت‌ها بپذیرند، ممکن است شماری از اعضای محافظه‌کار و افراطی این گروه صف خود را جدا کنند و به نیروهای مانند داعش، القاعده و دیگر گروه‌های تندرو و تروریستی بپیوندند. کارشناسان نیز معتقدند که گروه طالبان محدودیت‌های سنگینی برای تغییر سیاست‌های حصولی خود دارند، سیاست‌هایی که آنها را قادر ساخته بود در طول نزدیک به 3 دهه گذشته همچنان اراده قدرتمند جهاد علیه دشمنانشان را حفظ کنند و چه بسا آن را تقویت و توسعه دهند. بر بنیاد این دیدگاه، جامعه جهانی نمیتواند انتظار داشته باشد گروهی که بر اساس ایدئولوژی مبتنی بر جنگ مستقیم و استفاده از خشونت عریان علیه دشمنانش به قدرت رسیده یک شبه تغییر کند و استانداردهای بین المللی در حوزه حقوق بشر، زنان و اقلیت و دولت فراگیر را بپذیرند. رهبران طالبان متوجه پیامدهای سنگین و پرهزینه تغییر هستند، اگرچه آنها پیوسته تاکید میکنند که نسبت به گذشته تغییر کردند و رویکردهایشان در گذشته اشتباه آمیز بوده است. با این وجود، آنچه جامعه جهانی در قبال به رسمیت شناختن دولت جدید طالبان و تعامل سازنده دیپلماتیک با آن گروه می‌خواهد، با توجه به چارچوب‌های مستحکم ایدئولوژیک و اصول آهنین سیاسی و عقیدتی، طالبان که به طور چشمگیر بر بنیاد تفسیرهای بسیار رادیکال و سختگیرانه و انعطاف ناپذیر از شریعت بنا شده و با عنصر نیرومند به نام قومیت گره خورده است، برای رهبران طالبان بسیار سنگین و چه بسا غیر ممکن به نظر می رسد. در این میان سخنان اخیر عمران خان، نخست وزیر پاکستان، در جمع وزرای امور خارجه کشورهای عضو سازمان همکاری اسلامی و نمایندگان ویژه شماری از سازمانها و قدرت‌های جهانی در اسلام آباد نیز تلاش برای تفهیم وضعیت دشوار طالبان برای پذیرش تغییر بر اساس استانداردهای مورد نظر جامعه بین المللی بود. عمران خان سعی کرد شرکت کنندگان در نشست فوق‌العاده سازمان همکاری اسلامی و جامعه جهانی را بفهماند که آنچه آنها از گروه طالبان انتظار دارند نیازمند 10 سال کار است.
زیرا به باور او مردم افغانستان به لحاظ فرهنگی مخالف تحصیل دختران و کار زنان در ادارات دولتی و حضور اثرگذارشان در مناسبات سیاسی و اجتماعی هستند. و با توجه به اینکه طالبان نیز یک جریان پشتونی به حساب می آیند، تعیین معیارهای مانند آموزش دختران، کار و فعالیت سیاسی و اجتماعی زنان با سنت‌های فرهنگی جامعه افغانستان به ویژه پشتونها منافات و تعارض دارد و جهان باید این حساسیت‌ها را درک کند. با این وجود سخنان نخست وزیر پاکستان و تلاش مذبوحانه او برای توضیح سیاست‌های طالبان در این زمینه‌ها با واکنش تند جامعه سیاسی افغانستان و خود رهبران و کنشگران پشتون تبار مواجه شد و به این ترتیب به نظر می رسد که ایده عمران خان برای فریب افکار عمومی و انحراف ذهنیت جامعه جهانی در قبال افغانستان و گروه طالبان با شکست روبرو شد. اما هدف واقعی و باطنی نخست وزیر پاکستان از بیان این سخنان اشاره به دشواری پذیرش تغییرات مورد انتظار جهان برای رهبران طالبان بود. او در این زمینه به تهدیدهای مانند داعش نیز اشاره کرد و مدعی شد که داعش در افغانستان تهدید برای پاکستان به حساب می آید و در عین حال اضافه کرد که فاجعه انسانی در افغانستان می تواند پیامدهای جدی منطقه‌ای و بین المللی داشته باشد و اگر دولت طالبان همچنان در تامین هزینه‌های اولیه خود از جمله پرداخت معاش کارمندان دولتی ناتوان باشد، ممکن است متلاشی شود و پیامدها و عوارض این رویداد همه کشورهای جهان را متاثر خواهد کرد. با این همه ادامه وضعیت کنونی نیز به نفع گروه طالبان نیست، زیرا به نظر می رسد که جامعه جهانی از پیش شرط‌های تعیین شده خود در زمینه شناسایی رسمی دولت جدید طالبان دست بردارد و به این ترتیب عوارض و پیامدهای ناشی از این شرایط هم گروه طالبان تندرو و هم طالبان میانه رو را هدف قرار خواهد داد. عوارض مانند فاجعه فراگیر، فقر گسترده، گرسنگی حاد، خطر قربانی شدن میلیون ها نفر و بروز بی‌ثباتی های مهارناپذیر در نتیجه خشم و اعتراض مردم از ناکارآمدی دولت جدید. همچنان نیروهای تازه نفس ترکیه و قطر به کابل رسیدند. به نقل از صفحه رسمی مسلم شهرزاد، مسئولیت تامین امنیت میدان هوایی کابل را سربازان ترکیه و قطر رسما بر عهده گرفتند. با اظهار امتنان تا آخر ویدیو ما را دنبال کردید. اگر می خواهید از ویدیوهای جدید و روزانه ما مستفید شوید، پس لطف نموده کانال ما را شیر و سابسکرایب نمایید. تا ویدیوهای بعدی، درود همه‌تان، بدرود.